ناصریه شد ناصر خسرو، علاءالدوله شد فردوسی، اسماعیل بزاز هم شد مولوی. اما چه کسی فکر میکند که خیابان شاعر پرآوازه شیراز، سعدی، روزگاری نام لختی ها را به یدک میکشیده است؟ خیابانی که از دل ویرانه های باغ لاله منشعب شد و همراستای لاله‌زار قرار گرفت. سلام دوستان عزیز، به کانال خودتون خوش اومدید. در مورد وجه تسمیه این خیابان به لختی ها در تهران قدیم روایات متعددی وجود دارد. نصرالله حدادی، تهرانشناس، در مورد پیشینه نام این خیابان میگوید تا قبل از شکلگیری خیابان سعدی به شکل و شمایل امروزی از آن به نام خیابان لختی ها یاد میکردند. سعید نفیسی نیز از جمله مورخان است که اشاره میکند خیابان سعدی در گذشته تنگتر از امروز بوده و به آن خیابان لختی میگفتند، زیرا در سراسر آن یک دکان نیز قرار نداشت. البته با توجه به سایر اسناد دیگر باید گفت این راسته در اواخر سلطنت قاجاریه و پهلوی خیابانی خلوت و آریش سکنه بود و رفت آمد در آن محل کم صورت می گرفت، تا آنجا که در روز روشن و در آن خیابان جیببرها آدم را لخت می کردند و از این رو کسی جرأت نمی کرد پا داخل این خیابان بگذارد و به آن خیابان لختی ها می گفتند. البته برخی از تهرانشناس ها بر این نظرند که خیابان سعدی از نخستین خیابان های پایتخت بود که در آن مظاهر غربی به دلیل نزدیکی آن به لاله‌زار بیش از هر خیابان دیگری خودنمایی میکرد و به محل عبور و مرور زنان بیهجاب و جوانهای فکل کرواتی اختصاص داشت و به همین دلیل تهرانیان به آن خیابان لختی ها میگفتند. در مورد اینکه چه شد این خیابان از هویت قدیمی و بیسکنش خارج و تبدیل به یکی از گذرگاه های شلوغ و از محلات مرکزی پایتخت شد، جعفر شهری در کتاب خود ذکر میکند با تأسیس کمپانی سینگر در این خیابان نخستین ساختمان جدید در این راسته بنا شد که سبب حرکت و تشویقی برای دیگران شد تا بناهای دیگری در این خیابان برپا شود. از دیگر ساختمان‌های معروف خیابان سعدی، ساختمان خودروی سنگین آمریکایی دوج بود که با ورود این شرکت و احداث ساختمان‌های خصوصی، این خیابان نام تاریخی لختی‌ها را از دست داده و به سعدی تغییر نام می‌دهد. خیابان سعدی از ابتدا محلی برای حضور نمایندگی‌های خودرو در تهران بود، از نمایندگی جیپ تا شولت و ماشین‌های دیگر. همنشینی سعدی با گاراژ‌های مسافربری پای هتل ها و مسافرخانه های زیادی را به این خیابان باز کرده بود. هنوز هم خیابان سعدی را با هتل ها و مسافرخانه ها و مهمان سراهایش می شناسند. ساختمان بانک بازرگانی یکی از ساختمان های قدیمی این خیابان است که همچنان پا بر جا باقی مانده است. دوستان عزیز، خاطرات خودتون از خیابان سعدی یا همون لختی های قدیم تهران را برامون بنویسید. اگر علاقه من به تاریخ و بناهای معماری ایران هستید، کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا هر زمان ویدیو گذاشتیم ببینید و لذت ببرید. ممنون از نگاهتون.